در ضمن حمزه، تو برای من چی خریدی؟ خودتونو میبرم مامان بزرگ. پسر جان، من کجا بیرون میرم؟ هرچی خودت خواستی برای من بخر. در ضمن از مامانتم بپرس، یه جوری قیافه گرفته و نشسته که نپرس. اصلا خیلی مهم نیست، اما بازم ماشالله ماشالله، چقدر این لباسا بهش میاد عزیزم. توی این لباس خیلی خوشگل زیبا شدی. مامان بزرگ، منم لباس نو پوشیده بودم ولی اینجوری بغلم نکردی. بیا تو رو هم بغلت کنم پسرم. سلامت باشی پسرم. ماشالله، وقتی حال ساده اینطور خوشگل به نظر میرسه، وقتی بره آرایشگاه آماده بشه چقدر خوشگل میشه.